با سلام و درود خدمت دوستان عزیز کانال کنیهو. سال جدید میلادی را تبریک عرض می کنم. انشاءالله که سال خوبی داشته باشیم. سال 2025 سالی شگفتی ها و بیاد ماندنی است. به چه دلیل؟ یک علت ریاضیات، به خاطر این که عدد 2025 یک عدد مربع کامل است. 2025 مساوی است با 45 به توان 2 و حاصل ضرب دو عدد مربع است، یعنی 9 به توان 2 ضرب در 5 به توان 2 می شود 2025 و همچنین مجموع سه عدد مربع است. 40 به توان 2 به اضافه 2 20 به توان 2 به اضافه 5 به توان 2 می شود 2025 و دیگر این که به جز نسل ما تا 91 سال دیگر این شگفتی و این اعداد شگفتی ساز را نمی بیند. یعنی بعد از 2025 می شود 2116 و دیگر نسل ما وجود ندارد. بعد این که سال 2025 سالی بود که متاسفانه در فلسطین نسل‌کشی رخ داد، در روسیه و اوکراین جنگ خونین رخ داد و در افغانستان فشار و تبعیض به زنان بسیار وجود داشت و امید این که تمام اینها رخت بربندد و سال خوبی داشته باشیم. سالی همراه با کاهش آلودگی محیط زیست و افزایش بهره‌وری انرژی با استفاده از انرژی های پاک. و حالا چند تحلیل و خبر مهم و پیشبینی ارزهای دیجیتال. دوستان عزیز توجه داشته باشید که تمام خبرها با لینک های معتبر بوده و هر گونه که معاملاتی انجام می دهید بر این اساس به عهده خودتان است. تحلیلگر مطرح آقای میخائیل وان د پوپ، تحلیلگر و معامله‌گر مطرح و برجسته ارزهای دیجیتال، پیش بینی کرده که قیمت بیت کوین در سال 2025 میلادی با رشد 60% به $150,000 خواهد رسید. او معتقد است با توجه به وضعیت بازار مالی آمریکا و اینکه قدرت اقتصادی این ابرقدرت اقتصادی نسبت به سالهای قبل کاهش زیادی پیدا کرده و اینکه چرخه صعودی بیت کوین به جای تمرکز بر هاوینگ 4 ساله بیشتر تحت تاثیر شرایط کلان اقتصادی است، بنابراین رشد بیت کوین و ارزهای دیجیتال مسلم است. وان د پوپ با اشاره به افزایش عرضه پول جهانی و احتمال رکود در آمریکا این عوامل را محرک اصلی رشد بیت کوین می‌داند. با این حال او هشدار داد که این مسیر صعودی با اصلاح‌های قابل توجهی همراه است و در پایان 3 ماهه اول 2025 یک اصلاح 30% را خواهیم داشت. دیگر پیشبینی ارزهای دیجیتال توسط مدیرعامل بیتگو بوده. مایک بلشه، مدیرعامل بیتگو، در مصاحبه‌ای با شبکه CNBC اظهار داشت که روند مثبت ارزهای دیجیتال در سال 2024 تا سال 2025 نیز ادامه خواهد یافت. او معتقد است که تأثیر کامل محیط نظارتی جدید بر رمزارزها هنوز در قیمت‌ها منعکس نشده و بلشه تاکید کرد که تغییر از یک محیط نظارتی مخالف با یک محیط حمایتی سودهای خوبی را برای هولدرهای ارز دیجیتال در سال آینده به همراه خواهد داشت. او همچنین پیش بینی کرد که شرکت‌های بیشتری بیت کوین را به خزانه‌های شرکتی خود اضافه می‌کنند و این امر استراتژی مناسبی برای مقابله با تورم و افزایش عرضه پول است. بلشه اشاره کرد که برخی از بزرگترین شرکت‌ها صدها میلیارد دلار پول نقد را در اختیار دارند و دسترسی به بیت کوین در مدیریت خزانه‌داری آنها منطقی است.
دیگر پیشبینی ارز دیجیتال سایت بیت کوین است از یک تحلیلگر مطرح ارز دیجیتال که با استفاده از امواج الیوت و سطح فیبوناچی پیشبینی‌های خود را انجام داده میگه که قیمت بیت کوین تا سال 2025 به $115,000 تا $125,000 خواهد رسید. این تحلیلگر به سرمایه‌گذاران توصیه کرده که این نقطه اوج دارایی‌های خود را بفروشند، یعنی وقتی که $125,000 یا $115,000 رسید بفروشند، و هشدار داده که پس از رسیدن به این قله یک بازار نزولی طولانی مدت دچار بیت کوین خواهد شد. بر این اساس بیت کوین پس از رسیدن به نقطه اوج احتمالاً تا $50,000 تا $60,000 سقوط خواهد کرد. این تحلیلگر معتقد است که پیشبینی‌های بالاتر از $200,000 برای بیت کوین غیر واقع بینانند است. دوستان عزیز توجه داشته باشند که اینها تنها پیشگویی و احتمالات است و باید بر اساس تفکر منطقی پیش رفت. بایننس با استفاده از هوش مصنوعی از سرقت بیش از $129 میلیون جلوگیری کرد. بر اساس گزارش سالانه ابتکار بازپرداخت ضد کلاهبرداری بایننس با استفاده از فناوری‌های پیشرفته هوش مصنوعی و یادگیری ماشین از سرقت بیش از $129 میلیون در سال 2024 جلوگیری کرده است. این شرکت ماهانه حدود 80 مورد بازیابی موفق وجوه را پردازش کرد و در مجموع $9 میلیون از وجوه سرقت شده را به قربانیان خود بازگردانده است. در خبر بعدی مشکل ارتباط بین شبکه‌های بلاکچینی همچنان پابرجاست و در سال 2025 پروژه‌هایی در صدد هستند که این چالش را رفع کنند. میدونیم که مشکل ارسال ارزش از یک شبکه بلاکچین به شبکه دیگر به روشی یک پارچه و امن همچنان یکی از چالش‌های اصلی صنعت کریپتو است. گرچه ما اغلب از دنیای چند زنجیره‌ای صحبت می‌کنیم، اما این زنجیره‌ها کاملا با هم ایزوله هستند و توانایی صحبت با زنجیرهای دیگر را ندارند. این بدین معنی است که هیچ راه آسانی برای انتقال وجه از بیت کوین به اتریوم یا از سولانا به بیت کوین به صورت شبکه‌های یک پارچه وجود ندارد. اگر بتونیم این چالش را رفع کنیم و شبکه‌های بلاکچین را قابل تعامل تر کنیم، نقدینگی را به طور چشمگیری افزایش می‌دهیم و در نتیجه تجربیات بهتری برای کاربران در برنامه‌های غیر متمرکز ایجاد می‌کنیم. بنابراین بیایید به بهترین پروژه‌ای که در سال 2025 در این مورد انجام میشه نگاهی بیاندازیم. ما در این برنامه خلاصه می‌کنیم که یکی از برنامه‌هایی که برای این رفع این چالش هست شبکه زئوس است. کاربران بیت کوین دلایل زیادی برای هیجان انگیز بودن در مورد شبکه زئوس دارند، زیرا در حال برنامه‌ریزی برای افزایش ابزار بیت کوین با ایجاد قابلیت تعامل با اکوسیستم سولانا است، جایی که میتواند از سرعت فوق‌العاده سریع تراکنش و اکوسیستم عظیم DApps تولید کننده بازده استفاده کند. خبر بعد این که استفاده از توکن های XRP و XDC به جای US کوین به صرفه تر است. میدونیم که USA کوین یک کوینی هست که آمریکا میخواد ایجاد کنه به عنوان یک ارز دیجیتال که آمریکایی باشه و بتونه که به جای پول دیجیتال استفاده بشه، پول واقعی دیجیتال. اقتصاددانان و استراتژیست ها بر این باورند که توکن های XRP و XDC به جای ایجاد یک ارز دیجیتال جدید US کوین میتواند به عنوان دارایی های دیجیتال نهایی ایالات متحده عمل کنند. این توکن ها به دلیل زیرساخت بلاکچین مقیاس پذیر و هزینه‌های کم تراکنش همچنان تطابق با استانداردهای جهانی قابلیت‌های لازم را برای جایگزینی سیستم‌های پرداخت سنتی فراهم می‌کنند
پذیرش جهانی و موارد استفاده واقعی از این توکن ها آنها را به نامزدهای اصلی تبدیل کرده است. خب دوستان، این هم چند خبر از کریپتو بود. میریم قسمت بعدی. The dream has always been, how can we transform how work یک خبر جالب و مهیج از ساتیا ندلا، رئیس بخش اجرایی میکروسافت آفیس، میگه که ما قراره که هوش مصنوعی را با مجموعه کل آفیس ترکیب کنیم، بدین صورت که شما مجموعه آفیس شامل ورد و اکسل و پاورپوینت و سایر بخش‌های آفیس را با ترکیب هوش مصنوعی میتونیم یک مجموعه کاربردی بسیار خوب ایجاد کنیم که کار را برای کاربران بسیار راحت کنه. همچنین مایکروسافت قرار است که یک اپلیکیشن هوشمند برای برقراری ارتباط بین CRM و ERP ایجاد کند که تأثیر شگفتی بر کسب و کارهای هوشمند ایجاد می‌کند. including advanced analytics, Power BI, and IoT with the strength and security of Azure. with these modern tools you have the ability دوستان عزیز، خواهشمند است این ویدیو را لایک و کانال من را سابسکرایب کنید و زنگوله را هم برای اطلاع از ویدیوهای بعدی کلیک کنید. ضمناً اگر از ویدیوهایی به این سبک مورد پسند شما واقع می شود در کامنت ها بنویسید. منتظر نظرات و انتقادات شما هستیم.